سوره دخان شروع میشه. دخان عبارت از دود و غبار میگه که پشت سر انشالله آمدنی است که مراد از این کدام دخان بوده، چون که اون موضوع بسیار مهم موضوع است. الله تبارک و تعالی اینجا این صورت مکمل به صورت دخان نامیده شده. 64م صورت است که قبل از سوره جاثیه و بعد از سوره زخرف نازل شده. ارتباط این صورت قط ما قبل، در ما قبل الله رد کرده بود دلایل یا شبهات مشرکین. در اینجا الله تبارک و تعالی یارا میترسان از عذاب دنیوی و اخروی. الله برشان میگه که عذاب در دنبال تان آمده نیست، یا در دنیا یا در آخرت. پس پیش از پیش که او عذابای الله برسه باید شما بپذیرید دعوت انبیاء علیهم السلام. یا است که در ما قبل بیان قباحت یا ذم او مردمان شد که اعتراض میکردن. در اینجا الله بالای قرآن کریم، در اینجا الله بیان عظمت قرآن بیان میکنه که قرآن عظیم کتاب است. کسایی که انتقاد میکنه بالکل انتقادشان بیجاست و هیچ نوع قابل شنیدن یا قابل اعتنا نیست. بسم الله الرحمن الرحیم. حامیم. الله عالم است به اصل مقصد. والکتاب المبین. همیشه که حروف مقطعات آمده بعد از او اوصاف و حالات قرآن ذکر میشه. از همون خاطر گفته بودیم که یکی از جمله نکته های آوردن حروف مقطعات امیسته اشاره به این میکنه که قرآن از همین حروف ترکیب یافته، لیکن کسی به مثل قرآن جور کرده نمیتونه. دلیل به اعجاز قرآن است. والکتاب المبین. قسم به قرآن کریم المبین که واضح است، مطالب و مقاصدش بالکل بسیار بیانی رسا داره، تبلیغی خیلی مؤثر داره، گپای خیلی جامع و کامل داره، بیان داره که هیچ نوع خدشه، هیچ نوع خلل و نقصان دو دیده نمیشه. یا المبینی که واضح کننده است رای حق و باطله، رای توحید و شرک. او کتابی که فرق آورنده است، واضح میکنه تمام بدبختی هایی که دوچار زندگی انسان میشه در دنیا و آخرت، واضح میکنه راه های نجات هم در دنیا هم در آخرت. کلی معانی را کلمه مبین داره. یا است که مبین آشکاراست، اعجازش، صداقتش، راستیش، حاکم بودنش. انا انزلناه فی لیلة. یقینا چرای کتاب مبین نباشه ما نازل کردیم قرآن فی لیلة در شب مبارکت پر برکت. انا کنا منذرین. ما هستیم بیم دهندگان از عذابایی که پیش رو مردم داره در صورت نپذیرفتنی کتاب. فیها دایی شب یفرق جدا کرده میشه کل امر تمامی کارا حکیم که او انجام داده میشه من تغییر نمیپذیره. امو امور چی میشه؟ جدا جدا داده میشه به هر کس. امرا من عندنا. ای به طور فرمان از جانب ما الله میگه انا کنا مرسلین. ما خامخا روان کننده هستیم برای هدایت بشر. با امرای کتاب مردم روان میکنیم. چرا؟ رحمتا من ربک. تقاضای رحمت پروردگار توست. روان کردن پیغمبران و قرآن رحمت است. انه یقینا الله السمیع. شنونده است. الله تبارک و تعالی میشنوه. چی را میشنوه؟ میشنوه فریاد بنده های خدا، میشنوه کدام چی اعتراضات یا گپایی که میگه. العلیم میدانه مصلحتایشانه، نیازهایشانه، مقتضیاتشانه ولو که در زبان نگفته. ما این قرآن روان کردیم. الله میگه ما روان کردیم در لیله مبارکه. او اینجا آیت قرآن است انا انزلناه فی لیلة القدر. معلوم شد که مراد از لیلة المبارکه لیلة القدر است. او لیلة القدر در رمضان است، چرا که شهر رمضان الذی انزل فیه القرآن. قرآن نازل کرده شده. البته نزول دو قسم بود، یکی دفعی یکی تدریجی. نزول دفعی در این شب شده، تدریجی در 23 سال شده. یا است که آغاز ابتدای نزول قرآن از همین شب شروع شده. قرآن اشاره میکنه که شب که برکت شده به خاطر نزول قرآن. قرآن در این شب نازل شده، ای بسیار پر برکت است. از یک طرف اشاره میکنه نزول قرآن سرنوشت ساز است برای انسان. تعلق هم از برای تربیه معنویش داره، هم برای تربیه جسمیش داره. چرا؟ در این شب فیصله های یک ساله را الله تبارک و تعالی به ملائک می سپاره. از رزق آدم، از عمل آدم، از خوشبختی آدم، از غم آدم، از عمر آدم، از تمامش الله تبارک و تعالی فیصله را به ملائک می سپاره. همین شب سپرده میشه. از او خاطر اینجا مراد از این شب لیلة القدر است. او برکتش هم از جهت نزول قرآن است. قرآن برای ما میگه که قرآن کتاب برکت است. اگر در زمانه نازل شود زمانه پر برکت میشه، در جای نازل شود جای پر برکت میشه. عمل کننده اکثرش عمل بکنه او پر برکت میشه، دعوت برش بده او پر برکت میشه، تلاوت بکنه او پر برکت میشه، تعلیم بکنه او پر برکت میشه.
قرآن کتاب پربرکت است، با هر کسی که تماس میگیره برکتش موجود است. الله این برکت نصیب ما بکنه. در اینجا بعضی علما نوشته میکنه که مراد از لیله مبارکه شب نصف شعبان است. شب نصف شعبان لیلة مبارکه گفته. قطعنی گپا و روایت کلش ضعیف است، حتی بعضش مکمل موضوعی است. یک روایت در اینجا آمده که کسی در این شب 100 مرتبه در 2 رکعت نماز قل هو الله را بخونه اینطور است. حدیث موضوعی است، قطعا وجود نداره. در مورد اون شب هر قدر حدیثی که آمده کلش ضعیف است، در یک کشی ترچی نیست. از او خاطر بله از مجموعه روایت یک نوع فضیلت برای شب پیدا میشه، لیکن نمازهای خاص خواندن، ذکرای خاص کردن، این زنده نگاه کردن، در این مورد چیزی وجود نداره. باز خصوصا نزول قرآن کریم این خود صراحتا اون آیت قرآن است که در شب لیلة القدر آمده. از او خاطر این لیله را لیله مبارکه میگه که قرآن در او آمده. الله تبارک و تعالی مقصد قرآن هم بیان میکنه که ما منذرین هستیم، بیم میدیم امو مخلوقی که فی الحال در گرداب جهالت غرق است نعوذ بالله، او مردم را بیم میدیم که سعی کنی اینی را انتخاب بکنی که شما نجات پیدا بکنی از اونمو عذابایی که پیش رو داره. در اینجا الله میگه که تمام امور دمی شب سپرده میشه به البته او اموری که حکیم است، یعنی تغییر و تبدیل نمیخوره. الله چی میکنه؟ میسپاره. معلوم شد که قرآن کریم رابطه قوی با سرنوشت زندگی جسمانی و مادی ما هم داره و با سرنوشت زندگی معنوی ما هم داره. چرا اینمی شبی است که الله تبارک و تعالی کتاب پر برکت روان کرده و در روشنی یک کتاب ما میتونیم راههای سعادت خود جستجو کنیم. از او خاطر ما باید رو بیاریم به طرف کتاب الله تبارک و تعالی. رب السماوات والارض، پروردگار آسمان و زمین و ما بینهما، چیزی که در بین هر دوست، ان کنتم موقنین، اگر شما یقین داره، یعنی الله خود طور ذاتی است که رب و مالک متصرف تمام چیز است. رحمت کرده برای شما که قرآن روان کرده و ایره برای ازی روان کرده یکی شما قطعی تعلق پیدا کنی، راه سعادتنا جستجو کنی. لا اله الا هو یحیی و یمیت، نیست لایق پرستش و بندگی بغیر از الله، به خاطری که زنده میکنه و یمیت و میمیرانه. پیدایش و میرانیدن کلش در اختیار الله است. ربکم و رب آبائکم الاولین، مالک متصرف شما و مالک متصرف پدرای شما الاولین پیشین است. یعنی دیگه من نعوذ بالله معبودای یا مالک متصرف وجود نداره. بل هم فی شک یلعبون، بلکه یا بازم در شک هستن، یلعبون که ضایع میکنه عمر خدا نعوذ بالله، بازیچه میپنداره. قرآن کریم آمده نشه کلام الله نمیدانه. فرتقب، تو انتظار بکشی پیغمبر علیه السلام، یوم تأتی السماء، در آن وقتی که بیای آسمان، به دخان پیدا کنه فضا، به دخان به غبار و دود مبین ناشکارا، یغش الناس که فرا میگیره مردم. هذا عذاب علیم، گفته میشه که عذابی دردناک است. ربنا اکشف عنا، ای پروردگار دور که از ما العذاب عذاب، انا مؤمنون، ما یقینا ایمان آورده نیستیم. انا لهم الذکر، کجا باشه برای از یا نصیحتا، قبول کردن نصیحتا. وقد جاءهم رسول مبین، یقینا که آمده بود برشان پیغمبر مبینون که کلی راههای حق و باطل آشکارا کرده بود، یا دلایل نبوتش صداقتش مکمل آشکارا بود. ثم تولوا عنه، بعد از این مردم اعراض کردن از او پیغمبر، دعوتش قبول نکردن. و قالوا، برخلاف گفتن، معلمون تعلیم برش داده شده از طرف دیگه مجنون دیوانه است. یک طرف معلم جور میکرد، دیگه طرف باز دیوانه میگفت. عجیب تناقضات در اقوالی این مزخرفین پیدا میشه. در مورد دخان مبین، دخان عبارت از همون گرد و غباری که در فضا بوده، ایره دخان میگه. مراد از این دخان کدام دخان است؟ مفسرین دو نظر داره. یک تعداد قائل به است که مراد از دخان حقیقت دود و غبار نیست، بلکه زمانی که پیغمبر علیه السلام دعوتش قومش نپذیرفت، پیغمبر علیه السلام بددعا کرد و این بددعا کرد که یا الله سری از یا قحطی را بیار به مثل قحطی سالای یوسف علیه السلام. امیطور قحطی آمد که مردمان نعوذ بالله دیگه استخوانای کونه را در دیگ منداختند و از او را جوش میدادن، آبش میخوردن، چیزی پیدا نمیشد. حتی مجبور شدن که نعوذ بالله پشقلا را بخورن. از همون خاطر بعضی از کفار آمدن در پیش پیغمبر علیه السلام، گفت که دعا بکو در قبیله مضر که او مردم یا از جمله رشته دارای تاست، از قومی تاست، نسبی تاست، تو خوش نداشته باش که یا دایی قدر غم باشه، از او خاطر دعا بکو. میگه پیغمبر علیه السلام دعا کرد تا که الله قحطی را از بین برد.
پس این نمو قحطی است، حقیقت دود نبوده. خادم گرسنه و گشنه همیشه که بالا سعی میکنه هوا برش بسیار گردآلود و یک تیکه غبار معلوم میشه. اینی طور حالت سری کفار آمده بود. از او خاطر الله تبارک و تعالی میگه اینی حالت بدبختی سرشان آمدن به سبب اعراض از کتاب الله بود. پیغمبری بر حق آمد، این مردمان اعراض کرد، از او خاطر الله یاره گرفتار کردن. و طبیعتی از یاره اما عادتی از یارم قرآن عالی بر ما ذکر میکنه که یا اگر دور عذاب دور شود چطور هستند؟ راستی به پیمان خود استاد هستند؟ راستی باز میگرده؟ آیا قوه تفکری از یا قوی شده؟ آلی در سرنوشت خود فکر میکنه یا نمیکنه؟ ایرم الله بر ما بیان میکنه. و بعضی مفسرین میفرماید که نه، مراد از این دخان امو دخانی است که در 10 علامات کبرای قیامت آمده در حدیث. اول علامش امی دخان است. از او خاطر اگر مراد اول باشه از دخان، مراد از ناس امو اهل مکه است، امو مردمایی که قوم پیغمبر علیه السلام است و مراد است. اگر نه که دخانی که یکی از علامات قیامت باشه، مراد از ناس کل مردم است. خود تنهایی قدر است که ما بعد جمله قطع دوم توجیه جور نمیشه. او جور به یک قسم میشه. ان کاشف العذاب، یقینا ما دور کننده استیم عذاب، قلیلا اندک مدتی، انکم عائدون، لیکن پس شما عائدون به کفرتان بازگشتن استی. من خو عذاب دور میکنم، خو شما مردمی نیستی که عالی درس گرفته باشه، یک کمی اوشیتان به جا آمده باشه، بازم در طرف کفر میره. اگری میگه علامه قیامت باشه اونجا چطور در کفر میروند؟ عذاب الله خو نزدیک میباشه. جواب است که اینطور جواب است که اگر ما برشان بالفرض و تقدیر موقع بدیم و یارا دیگه هم وقت بدیم، بازامی مردم با وصفی دیدن اینمی دخان بازام در راه نمیه، بلکه راه غلط تعقیب میکنه، به کفر باز میگرده. اگر نه که اینجا مراد از پیش همی دخان قحطی باشه، دیگه اونجا در او هیچ کدام غباری نیست. میگه که ما اگر امی عذاب دورم کنیم یا باز طرف کفر گشته نیست. و یوم نبطش البطشة الکبری، در روزی که بگیریم یاره به گرفتن خیلی بزرگ، یعنی حمله بزرگ که هیچ خدا خلاص نتانه. انا منتقمون، یقینا ما انتقام گیرنده هستیم، طور یاره نمیمانیم. مراد بچه قیامت است اگر مسئله دخانی علامات قیامت شود، یا مراد از بچه حمله بزرگ که روز بدر واقع شد، در او اشاره کردن است که الله انتقام از یا گرفت. ولقد فتنا قبلهم، یقینا ما امتحان کرده بودیم پیش از یا قوم فرعون و جاءهم، آمده بود برای قوم فرعون رسول پیغمبر کریمون، کریمون که اخلاقی عالی داشت، کریمون معزتمند، کریمون که یک تیکه حوصله و صبرناک بود، خیرخواه برای مردم بود، مقامی عالی و برتر داشت. چی دعوا داشت؟ چی مطالبه داشت؟ ان ادو الی عباد الله. دو توجیه است. ان ادو که شما ادا کنی، یعنی تمام احکام الله تبارک و تعالی را اطاعتش بکنی، حق الله را ادا کنی، الی حق الله را ادا کنی، الی بسوی ما، یعنی به دعوت ما، عباد الله، ای بندگان الله. ای بندگان الله به خاطر تمایل دلای ازوا میگه دیگه. اصل عباد الله مناداست، یا عباد الله، ای بندگان الله. خطاب به چیست؟ به می قبطیاست، فرعونیاست. ای که ادا کنی طاعت الله را به دعوت ما، ای بندگان الله. یک توجیه است. دوم توجیه خطاب به بنی اسرائیل میکنه، ادو بسپاره الی عباد الله، بسوی ما عباد الله، بندگان الله را. خطاب به چی بود؟ به این قبطیا. بسپاره شما بسوی ما، ادو به معنای سپردن است، یعنی قوم مظلومه که سالا بیگار کشی کرده دیگه بس است، ای را بسپاره به ما که آزاد زندگی کنه، عقیده مفکوری آزاد داشته باشه. معلوم شد که انبیاء علیهم السلام برای دعوت دین هم میه، برای دفاع از مظلومان میه، دفاع مظلومان میکنه. انی لکم رسول امین، مخو برای شما پیغمبر هستم، امین امانت دار، یعنی اجنوا در حق شما خیانت نمی کنم و نراودار خیانت هستم. تمام گفته های ما نمایندگی از امانت داری ما میکنه، همه چیز ما برای دلسوزی برای شما میگم. و الله تعالی، و دیگه شما سرکشی نکنه، بلند تراشی نکنه علی الله، بالای الله. نعوذ بالله که خود از فرامین و دستورات الله بالا می تراشه، مثل امروز دموکرات های نمی کار میکنه. انی آتیکم بسلطان مبین، ما آمدیم در پیش شما با حجت، با دلیل مبین ناشکارا که معجزه است.
و اینی عزت بربی و ربکم. موسی علیه السلام میفهمه این مردم حتما در مقابلش قیام میکنه، بدگویی میکنه، لیکن از او خاطر میگه اینی عزت بربی، من پناه میبرم به پروردگار خود، و ربکم، به مالک متصرف شما هم، یعنی او مالک متصرف ما و شماست، ان ترجمونی، که مرا سنگسار کنه. چرا؟ موسی علیه السلام میفهمید عقیده حق ظاهر کردن در پیشی تور مردمای ظالم و مستکبرین هیچ راه دیگری نداره با جز از اینکه سنگسار میکنه شه. ابراهیم خلیل الله هم گفتن یا این گپای تبمانی است که تو را سنگسار میکنیم. انبیاء علیهم السلام همینطور تهدید شدن. از او خاطر از او تهدیدا موسی علیه السلام درس گرفته بود، گفت که از اینکه مرا سنگسار کنه. اشاره میکنه برای از یعنی اگرچه شما اراده سنگساری مرا داشته باشه، لیکن من پناه به ذات میگیرم که زور کسی برای از او برابر نیست. او پناه دهنده است، الله تبارک و تعالی است. هم دعوت میده و هم اشاره میکنه که من مردوار در میدان استاد هستم، از اینمی تمام شکنجه ها و زورای شما نمی ترسم. چرا؟ به خاطر که اتکا و اعتماد بالای الله تبارک و تعالی کردم. عزت از او خاطر میگه. دوم معنای ترجمون و اینی عزت بربی و ربکم، دعوت حق دنبال خود اتهامات خیلی گوناگونی داره. بسیار اتهامات شما میزنه، دو دشنام بدگویی میکنه، لیکن من به الله خود پناه میبرم، به رب شما هم ان ترجمونی، که مرا شما بدگویی کنه، دو دشنام بگویی. امروز هم همونطور است. دعوت حق در دنبال خود چی داره؟ بدگویی داره. همونطور میگه وابی شده، میگه الله. خب و ان لم تؤمنوا لی، اگر شما ایمان نمیاره به گپای ما یا باور نمیکنه برای ما، فاعتزلون، پس شما کناره شوی از ما. یعنی من قطع شما سر و کار و زندگی ندارم که شما قطع شما دوستی داشته باشم، رابطه داشته باشم. فدعا ربه، هرچی که نشانه ها را پیش کرد، دلایل پیش کردی، مردم نپذیرفتن. قرآن قصه را کوتاه میکنه. پس دعا کرد ربه، خواست از پروردگار خود موسی علیه السلام، ان هؤلاء، که مردم قوم مجرمون، قوم ماست که مسلسل جرم میکنه، همیشه در معصیت و در گناه غرق است. فاسر بعبادی، فرمان رسید، دعا قبول شد. الله میگه ببر بنده های مرا لیلا، در حصه شب، انکم متبعون، یقینا تعقیب شما کرده میشه از پشت سر. خود تعقیب شما میشه. فرعونی ها میایه، خود چرا میایه؟ الله در جای غرقش میرسانش. و ترک البحر، بگذار بحر همونطور. اینطور نگو که چرا بحر پشت سر ما آبش باز یک جا نمیشه. زمانی که عصا را میزنی نگو که بحر چرا پشت سر ما یک جا نمیشه، بگذار همونطور که باز باشه. و ترک البحر، بگذار بحر رهوا، باز. یعنی همینطور چیسته راه شده. اینهم، یقینا فرعونیا، جندون، لشکری است، مغرقون، که غرق کرده میشوند. کم ترکو من جنات و عیون، الله می فرماید این بدبختا مستکبرین بیبی بسیار ناز و نعمت کردن، خود کلان تراشیدن، آخر الامر گپا در کجا رسید؟ کم ترکو، چقدر گذاشتن، من جنات، از باغا، و عیون، چشمه ها، و زروع، کشتزارها، و مقام، منزلا، کریم، که خیلی زیبا جلوه میداد در نظر ظاهر. کریم با عزت هم میگه، خو اینجا عزت نیست، مراد از این بلدنگای خیلی بلند شایسته که دو مکمل انگافکاری شده بود. و نعمت کانو فیه فاکین، چقدر نعمتهای دیگه که بودن فیاده این نعمتها، فاکهین، خوشعیشی میکردن. بسترای ناز بوده، کوچای کلان بود که شراب خوری میکردن. او طرف چیسته رقم گپایی که عیش پرستی از یا بود. امی رقم آریم، امی کفار و مستکبرین و چاپلوسای کفار هم امی رقم است، همه چیزشان میمانه. کذالک، انجام کار خوینمی رقم است، اصلیگه بینی رقم است. و اورثناها قوم آخرین، به میراث دادم در ملکت قوم دیگه دادم تمام دارایی از یارم. فما بکت، وقتی که رفتن از بین، فما بکت، گریان نکد، علیهم السماء، بالایشان آسمان، والارض، زمین، و ما کانوا منذرین، مهلتان برشان داده نشد. وقت فرا رسید یک دم از بین رفت، گریان نکد. دو معنا دارد. یا معنای گریان کردن نیست، آنقدر بی ارزش بودن چون که کل سرمایه عمر خود در مخالفت دین تیر کرده بودن که هیچ نوع اعتنا به مردنی از یا نشد. کنایه است. آسمان و زمین گریان نکرد، یعنی هیچ التفات بر از یا نمیکرد. یک
دوم معنا که راجع هم است، در حدیث ثابت است برای مؤمن دو دروازه در آسمان باز می باشه. از یک دروازه رزقش پایین میاد، از دیگه دروازه اعمال نیکش بالا میره. زمانی که او دروازه ها بند میشه آسمان گریان میکنه. چرا این دروازه مؤمن بند شده؟ در زمین که کدام رکوع سجده میکنیم، در حدیث میاد پیغمبر علیه السلام میگه زمانی که مؤمن وفات میکنه و جایی که سجده کرده، رکوع میکردی، قیام میکردی، تلاوت میکردی، دعوت میدادی، زمین ده گریان میشه. کجا شدی دعوتگر؟ این غمخور دین گریان میکنه. خلیکنی مردم ها مکمل سراسر عمره در مخالفت دین تیر کرده، هیچ نوع گریان سرشان نمیشه. ولقد نجینا، یقینا ما نجات داده بودیم بنی اسرائیل من العذاب المهین، از عذابی که خیلی تحقیر کننده بود. هر روز بیگارکشی امی قبطیا بود. صحنه امتحان بنی اسرائیل رسید، الله نجات داد شانه. من فرعون، از فرعون، انه کان عالیا، یقینا فرعون خود زبردست جور کرده بود. من المسرفین، از جمله کسایی بود که بسیار تبهکاری و زیاده روی میکرد. ولقد اخترناهم على علم على العالمین، ما برگزیده بودیم بنی اسرائیل على علم، دو معنا داره. به مو صلاحیت هایی که ما میدانستم که در این قوم وجود داره، على العالمین، بالای مخلوق امو زمانه. بعضی صلاحیت ها در وجود از یا بود. او تابعداری برای الله بود، همکاری با امر پیغمبر موسی علیه السلام بود. یعنی بعضی مردم یا این صلاحیت داشت، ما یارا برگزیدم. یک ترجمه است. دوم، ولقد اخترناهم، ما برگزیده بودم یارا علی علم، علی علم، بنابر علمیتشان، که یا علم داشتن، علی العالمین، بالای مخلوقات، یا محبین علم بودن، توجه به علم داشتن. از او خاطر ما یارا برگزیدم. قرآن میگه کسی که علم داره او را برمیگزینه. که علم داشته باشه، که علم نباشه جهاله چی بکنه؟ و آتیناهم من الآیات، داده بودم برشان از انعامات خود. اینجا آیات یا معجزات است که به دست موسی علیه السلام یا می دیدن، یا مراد انعامات است. ما او قدر معجزات یا او قدر انعامات فیه بلاء، که در روی امتحان بود، مبین و ناشکارا، یا مورد امتحان قرار گرفتن که آیا از این معجزات چی درسای میگیره، یا از این انعامات چقدر شکرگزاری میکنه. ان هؤلاء لا یقولون، یقینا مردم میگویا ان هی الا موتتنا الاولى، نیست ای صفت و حالت الا موتتنا الاولى، مگر یک مرگ است. و ما نحن بمنشرین، ما دوباره بلند کردن نمیشیم از قبرها، زنده کردن نمیشیم از قبرها. هی زمین راجع ده چی کردم؟ حالت و وضعیت. نیست ای حالت و وضعیت ما، فقط یک مرگ سر ما میاد. بعضی میگه این هی، نیست ای نمی مرگی که دنبالش زندگی باشه، نیست ای مرگی که دنبالش زندگی بیایه، الا موتتنا الاولى، مگر یک مرگ است که او مرگ دنبالش زنده شدن نداره. از او خاطر دهریا و بدبختی ها میگه باز زنده شدن نیست. این تشریح کرد که و ما نحن بمنشرین، ما باز از قبر زنده کردن نمیشیم. فاتوا بآبائنا، هنوزم نعوذ بالله قد جسارت میکردن گستاخی، بیار پدرای ما را. ان کنتم صادقین، شما که میگی باز زنده میشویم، بیار پدرای خود خوب ببینیم. اهم خیرون، الله میگه این بدبخت ها چرا اینطور مطالبات و پیشنهادهای بیجا میکنه گستاخانه؟ آیا یا بهتر است انم قوم التبع، یا قوم التبع والذین من قبلهم، یا کسانی که پیش از یا بودن، کدامشان از نگاه مادیات و قوت و گپا خوب هستند. اهلکناهم، کلی سابقا را هلاک کردم، انهم کانوا مجرمین، به خاطر که یا بودن مردمای معصیت کننده، مجرم بودن، گناهگار بودن دیگه، واره هلاک کردم. یا چی هستند که هلاک نکنمشه؟ تبع یا است که لقب پاچاهای یمن است، مثل که فرعون لقب پاچاهای مصر بود، کسرا لقب پاچاهای چی بود؟ ایران بود. تبع هم لقب پاچاهای یمن بوده. از او خاطر به یک پاچا نه، به کلی پاچاها قومش اشاره کرده که قوم تبع است. لیکن بعضی میگه که نه، این چیست؟ یک پادشاه خاصی از اوست که به نام ابو کریب حمیری میگه، اسعد ابو کریب حمیری برش میگه. این پادشاه آدم نیک بوده که قوم خود دعوت داد چیست برای دین، لیکن قوم قبول نکردن. دو دخترش قطعی اسلام آورده، یعنی ایمان آورده، و خودش در عقیده توحید بوده. از پیغمبر علیه السلام تقریبا 700 سال قبل میگه ای تیر شده. ای آدم بسیار خوب آدم بوده و چیسته
بعضی تفسیر معالم التنزیل برش میگه او یه واقعه را ذکر کرده که در اوس و خزرج دو قومی که آباد در مدینه منوره بود از آمدن پیغمبر در اینجا خبر داده بود، خط روان کرده بود، توصیه کرده بود که پیغمبر آخر زمان در اینجا میاد، شما نصرتش بکنی. آدمی خوب بوده. میگه و ما خلقنا السماوات والارض، پیدا نکردیم آسمان و زمین و ما بینهما، آن چیزی که در بین آسمان است، لاعبین، بازیچه، بی هدف بی فایده پیدا نکردیم. عجیب است که انسان فکر بکنه الله کل دنیا را به منفعت انسان پیدا کرده ولی انسان فقط برای خورد و نوش باشه، خواب و خورم بکنه خلاص. ما خلقناهما، پیدا نکردیم آسمان و زمین الا بالحق، مگر به خاطر ظاهر کردن حق، که حق ظاهر شود. چرا؟ در آسمان و زمین مردم تفکر بکنه، ببینه، بیندیشه، عقیده کنه به وحدانیت الله، به یگانگی الله تبارک و تعالی، به وجود الله، به حاکمیت الله، به علم الله، به قیومیت الله، به حی بودن الله. کلش نشانه های صفات الله تبارک و تعالی است. از او خاطر این آیت منافی است با او حدیثی که موضوعی مردم جور میکنه، لولاک لولاک لما خلقت الافلاک. الله میگه آسمان زمین برای اظهار حق پیدا کرده، برای از اینکه حق ظاهر شود، نه برای روی پیغمبر. ولکن اکثرهم لا یعلمون، ایره برای پیدا کردیم که حق شناخته شود، توسط آسمان و زمین حق ظاهر شود. ولکن اکثرهم لا یعلمون، لیکن اکثریت مردم نمیدانه. زمین آسمان همونطور بازیچه گرفته از استفاده میکنه لیکن تفکر نمیکنه که برای کدام هدف پیدا شده. ان یوم الفصل، یقینا روزی جدایی، روز فیصله، میقاتهم، وعدگاهی از یاس، اجمعین از تمامیشان. اونجا رفت میره و کل مردم چی کرده چی نکرده. یوم، روزی لا یغنی عن مولا، که دفع نمیکنه مولا دوست، عن مولا شیئا، از دوست دیگه چیزی را. از یک کسی که ارتباط داره، رابطه داره، از کسی دیگه که رابطه داریش از چیزی را دفع کردن نمیتونه. ولا هم ینصرون، امدادشان هم نمیشه. الا من رحم الله، مگر کسی که الله سرش رحم کرده. انه یقینا الله هو العزیز، زبردست ذات است، هر کار که اراده کنه میتونه. الرحیم، رحم کننده است که موقع میده به او کسایی که مؤمن است، موحد است، که و یکی به دیگه شفاعت کنه. ان شجره الزقوم، یقینا درخت زقوم، طعام الاثیم، این خوراک مردمای گناهگار است. کالمهل، به مثل فلز گداخته شده، فلز گداخته شده یکی، یا مهل به مثل اونمو چرکایی که در پایین تل باقی میمانه. یغلی فی البطون، که جوش میزنه در شکمای همی گناهگارای جهنمیا. که غلی الحمیم، به مثل جوش زدن آبی گرم. خذوه، بگیریش، گفته میشه از جانب الله به ملائک، بگیری آدم، فاعتلوه، به سختی بکشی ببریش، الی سواء الجحیم، در ما بین جهنم. ثم صبوا، بعد زبر زان فوق راسی، بالای سرش، من عذاب الحمیم، از عذاب آب جوش. ذق، برش بگو بچش، انک انت العزیز الکریم، تو خود گمان خود زبردست بودی در دنیا، هیچ سرتایی نمیکردی به عبادت الله، نمی پذیرفتی دعوت انبیاء علیهم السلام. الکریم، تو خود شایسته همه نعمتها میدانستی، چرا در عذاب استی؟ ان هذا ما کنتم به، گفته میشه برشان یقینا هم عذابی است کنتم به، که شما بودی تمترون در شک، یا است که شما مقابلش میکرده میگفتی نیست نیست نیست. اینا ان المتقین، یقینا متقین، فی مقام امین، در مقام امن است. فی جنات، در باغا، و عیون، در چشمزارها. یلبسون من سندس، میپوشن از ابر شمای باریک، و استبرقین، از ابر شمی دبل. متقابلین، یکی به دیگر روی بر روی نشسته، اینطور پشت دور نمیدن. کذالک، حال نمی رقم است، یعنی وضعیت نمی رقم است. و زوجناهم، جفت می سازم برشان، بحور عین، به امرای حورایی که عینون کلان چشم است، چشمایشان کلان کلان. یدعون فیها بكل فاکهة، طلب میکنه در جنت به هر نوع میوه. آمنین، به خاطر جمعی طلب میکنه. ای تو نمیگه که پیدا میشه یا نمیشه، میده یا نمیده، نه، دلش کلان است که حتما داده میشه. لا یذوقون فی الموت، نمیچشن در اونجا مرگ، الا الموتة الاولى، بجز از مرگی که در دنیا چشیده. و وقاهم، نگاه میکنه یار الله عذاب الجحیم، از عذاب جهنم. فضلا من ربک، احسان است از جانب پروردگار. هیچ کس ادعای حق و حقوق کردن نمیتونه، کلش احسان کیست؟ الله، که تو را سری زمین خود گرفته که در جنت میبرم، یا
فضل احسان الله است. این حق تفضلی میگه، واجبی نمیگه. ذالک هو الفوز العظیم، داخل شدن در جنت امی کامیابی بزرگ است. الله نصیب کل ما بکنه و اهل اسلام. فانما یسرناه، یقینا ما خو آسان کردیم امی قرآن کریم به لسانی که به زبان تو برای تذکر، برای یادآوری که بیدار شون، هوشیار شون، آمادگی بگیره با آینده خود، سرنوشت زندگی را در اینجا تعیین کنه، از آخرت در اینجا تعیین کنه. لعلهم یتذکرون، به خاطر که یا پند بپذیرن، هوشیار شون، بیدار شون. فرتقب، ولیکن یا بیدار نشدن، انتظار بکشه پیغمبر علیه السلام، دعوتی تا ادامه بده. اینهم مرتقبون، یا انتظار میکنن که چه وقت عذاب الله دامن از یارا میگیره. سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین.